اخبار کوتاه، دقیق و مهم روز پنجشنبه. سخنگوی امارت اسلامی میگوید عالی قدر امیرالمومنین حفظه الله با یک تعداد از علمای کرام و مسئولین ولایات کندهار، کابل، کاپیسا، بغلان، فاریاب، خوست و ننگرهار دیدار نمود. در این نشست سرپرستان وزارت دفاع، وزارت امور داخله، وزارت امور خارجه و وزارت مخابرات حضور داشتند. روند توزیع پاسپورت در تمام کشور دیروز دوباره آغاز شد. دفتر معاونت نمایندگی سازمان ملل متحد در امور افغانستان در دیدار با معاون اول وزارت امور داخله از تلاش‌های رهبری وزارت امور داخله در مبارزه با فساد، مواد مخدر و گروه‌های تروریستی قدردانی نمود. از سوی اداره ملی استاندارد 12 تانکر تیل دیزل بی کیفیت در بندر میل 78 ولایت فرا به کشور ایران مسترد گردید. شاروالی کابل می گوید از مغازه ها و دکان های شهر کابل 24240 کیلوگرم مواد غذایی بی کیفیت و تاریخ تیر شده جمع‌آوری شد. نیروهای امنیتی حوزه هفتم قماندانی امنیه کابل 3 تن را به اتهام دزدی از یک خانه بازداشت نمودند. این افراد از یک خانه در شهر کابل سرقت می نمودند که پس از اطلاع به نیروهای امنیتی همراه با اسلحه دستگیر شدند و دوسیه هایشان به ارگان های مربوطه محول گردیده است. بر رهبری معاون اداری ریاست الوزراء آقای مولوی عبدالسلام حنفی جلسه کمیسیون تشکیلات و تنظیم معاشات دیروز صورت گرفت. از سومین سالگرد توافقنامه دوحه توسط امارت اسلامی افغانستان در ارگ تجلیل به عمل آمد. وزارت صحت عامه می گوید از سوی ریاست فواید عامه ولایت زابل در مرکز آن ولایت نظارت و کنترل دواخانه ها صورت گرفت.